أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای گل قومه قدرتو ما اول خو بسیار زیاد تشکر میکنم از آقای عزیز دلنواز و مخصوصا وایس فزاره که ماشاءالله د بهترین کارکردگی که داره من معاشره و برای اصلاح معاشره و مخصوصا توی سوشل میڈیا کارای خیر پیش برده. دویم ما بسیار تشکری از نه ادامه که امروز نه مرکزی دفتر علمدار فاوندیشن تشریف آورده و میخواهیم که آگاهی بگیره درباره مختلف هنرمند پروگرام کی من علمدار فاوندیشن کلاسایش جاری است. یک ریزه ما آگاهی بینم که علمدار فاوندیشن چون که از گذشته چند ساله که است کوشش کرده که من زده هنرمند پروگرام که است من مخصوصا هزارتام و دیگه ایریا یک هنرمند پروگرام شروع کنه تا که بهترین می چیزی از موقع است اونا اسکول فارغ مشان یا مستحقین ضرورتمند یا نادار مردم که نمیتونن از طرف هنر یاد بگیره و خانه سنبال بتن. علمدار فاوندیشن دزی کوشش است که مو از طرف خو یک بهترین پروگرام شروع کنه. من از مختلف پروگرام است که خیاطی است، علاوه از که است کامپیوتر کلاسیس، قرآن کریم، اردو کلاسیس، کامپیوتر کلاسیس و امیتر که است نقاشی کی پینٹنگ مومی کلاسیس ازوم ان شاء الله جاری است. دزی کلاسیس میتونی شما که اولادای خورایی کن داخلم بالکل مفت است و فیس اردو کی مگر نه होने के बराबर است. شما میتونید اولادای خیلی جرایی کن و خوبی علمدار فاوندیشن این است که بهترین استادا دزی بخش که است یاد میده و اولادای شما رای منین اولادای شما که است میتونه که اول خیاطی یاد بگیره بس خیاطی پوش نبوره، کامپیوتر کلاس یاد بگیره از کامپیوتر بوره، انگلیش کلاس یاد بگیره. دزی چیزا داخله جاری است. شما میتونین که اولادای خیلی جرایی کن و پیش از ما موجود است آقای سروری که نه مختلف کلاسیس را که است اینجا چارش است. شما میتونید خزانه قبل ما ان شاء الله ما شما را کلاسیس خورم فعلا ویزیت کراونیم. من محمد یاسین سروری هستم، مدیر مسئول بخش آموزش علمدار فاوندیشن که در بخش آموزش مدت 10 سال تجربه کاری دارم و امروز خوشحال هستم که در جمع علمدار فاوندیشن هستم و در بخش آموزش خدمتگار جامعه خود می باشم و کلاس های مثل کلاس های اردو، کلاس های انگلیسی، کلاس های کامپیوتر، کلاس های نقاشی داخل جریان دارد و همه روزه من در اینجا حاضر هستم و خدمت مردم و قوم خود را می کنم. ان شاء الله که در بخش آموزش یک متد قشنگ و خوبی را روی دست گرفته ایم و ان شاء الله آموزش درست را خدمت جامعه عزیز خود ارائه خواهیم کرد. تشکر از شما. سلام علیکم دوستان، ما دیم در درون کلاس خیاطی و شما در اومین گرین که خواروین گل کسته در این کلاس ها کسته زیر تعلیم است و در او مختلف دیزاین های کالا کسته در او کوک مونه و بهترین دیزاینر کسته اینا جور مونه یاد میگره. در او دوستایی که ویدیو رو تو خدره است خواهرایی که واسه نداره در خانه کالاهای اولادای خورا در خیاطی برده نمیتونه اونا میتونه که او کالاها را در دفتر علمدار فاوندیشن بیر رختای خورا و دفتر علمدار فاوندیشن در بهترین قیمت و مناسب ترین قیمت که بین معاشره خدمت که در است بلدهشون دوختی کالا را هم مونه کالاهایشون را هم کوک مونه دیگه. شما میتونین حتی کالاهای مردانه را، بچگانه را، زنانه را هر دیزاینی که باشه شما میتونین در اینجا بیرین و در خدمت مناسب بلدهشون کوک میشه. خب دوستای عزیز، مادرای عزیز، کسایی که ویدیو رو تومونین دیگه کلاس هایی که برای خیاطی است از سر صبح هم است، پیشین تایم هم است. خواهرها میتونه که سر صبح در کلاس ها داخله بگیره باید بخونه و همچنان میتونه پیشین تایم در اینجا داخله گرفته باید بخونه و یک هنرمند جور شونه برای خانواده خو برای خود خو بتونه که کسب کمال کسب روزگار کنه. دیگه موریم در دیگه کلاس های علمدار فاوندیشن را هم ویزیت مونیم که دیگه کدام کلاس هست. دیگه دوستا بلدهشون نشان بدم همونطور که گفتم در اینجا کسا مختلف کالاها را کسا دوخت چی موشه کوک چی مونه دیگه این آقای گوم کسا استایو بله ماشینا درو کالاها را کوک مونه. بسیار بهترین سیستم برای خواهرای اشتا که اونا میتونه در زی هنرمند پروگرام شامل شونه و حصه از این هنرمند پروگرام باشه تا که بتونه برای خانواده خو یک روزگار کنه و بلدیس خود خو یک هنرمند جور شونه دیگه در معاشره خدمت کنه، برای خانواده خدمت کنه. چون که ما باور داریم بله ازی که اگر یک خانه را ما میخواهیم در بهترین طریقه بشلانیم نمیشه که صرف مرتکو کمایی کنه و
باید بله خانه مصرف شونه. او وقت یک خانواده مکمل میشه، یک خانواده مکمل میشه، کامیاب میشه که در اونجا زنای از خانواده هم هنرمند باشه و بتونه قد شوهرای خو، قد مادر خو، قد پدر خو کمک کنه. دیگه این سیستم کوک و غیرش در اینجا که ماشینی های جوکی است، ماشین های بهترین ماشین های است. دوستان میدونه که در اینجا باید داخله بگیره و کالاهای خو را کوک کنه، بهترین دیزاین ها را یاد بگیره و بخیر کامیاب شده. خب دوستان موریم درون کامپیوتر کلاس علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ که در اینجا کلاس های کامپیوتر بهترین سیت اپ علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ زده و شاگردا هم کس درو یاد گرفته است، مختلف دیزاینینگ، مختلف چیزای دیگر دیگه پروگرامی کامپیوتری علمدار فاوندیشن هم جاری است. دوستان میدونن در این کامپیوتر کلاس باید داخله بگیره که داخله بالکل فری است و یکم ناچیز فیس کس شما میتونین که در بخش کامپیوتر هم کس شما فعالیت کنین و مختلف پروگرام ها را یاد بگیرین و همونطور که خودتون خبر هستین امروز دنیای دیجیتال است. کسایی که کامپیوتر یاد داره اسکیلش خوب است مابین کامپیوتر اونا میتونه بهترین روزگار جور کنه، بهترین کمایی را داشته باشه که اونا میتونه که در دفتر علمدار فاوندیشن باید و کدی کمترین فیس کس داخله بگیره و بخونه بخیر خود را یک هنرمند بهتر جور کرده، بلده از خود خو، بلده خانواده خو، بلده معاشره خو خدمت کرده بهتره. دوستا غیر از بلده شما بگم که علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ نه تنها این هنرمند پروگرام را داره بلکه علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ در مختلف واقعاتی که بین معاشره بین شهرمشه خدمات خورا همیشه انجام داده که مثال ما بلده شما هر کدامایش را خوانده برو در چلوم امام حسین علیه السلام مؤمنین را میوجات تقسیم مونه و همی ترکست در خدا نخواسته گو ناخوشگوار واقعه که موشه اینا همیشه نظم و ضبط را کس برقرار میله و در مابین پاکستان یا مختلف جایهای علاقه پاکستان که زائرین مایا خدمتای زائرین نمونه نان و غیره بلدزنا جور مونه روز عاشورا کس برای زائرین کویچه برای ازاداران کس طهارت و وضوخانه کسته بندوبست مونه غیر از یک کسته در بخش اسپورتس هم دوستا نگفتنم نه که در بخش اسپورتس هم کسته سرفتا حسین کاظمی خود چی که صدر علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ است اونا کسته اسپورتس مثلانه که زوستو میتونه در اونجا در اسپورتس داخل شونه و هنرمندی اسپورتس شونه دیگه در اونجا هم کسته خدمات دارن غیر از یک کسته برای مستحقین کسته خوراک و غیره پوشاک و غیره تهیه مونه راشن و غیره میدیا و همی در بلدهشون بگم وقتایی که یخی میشه علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ برای مستحقین فامیلا که در یخی اونا کسته هیچ چیز نداره بلده از اونا کسته کمبل جول و کوٹ و غیره کسته همی تر تهیه مونه و همی تر کسته تربیت یافته خواتین کسته دیپلوما و غیره هم میده که همی تر کورسایش مبادایشون نشان داده که خیاطی بوده، کامپیوتر بود، مختلف چیزای دیگه بوده برای از اونا کس داخل سرتیفیکت و غیره هم میده. اگو وقت خدا نخواسته اگر اگو کس ضرورت خون داشته باشه خون هم کسه علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ کسه کوشش مونه بلدزنا فراهم کنه در سیلاب و غیره هم کسه قومار کسه کمک شمونه و همیتر برای خواتین کسته کلاس های خیاطی که برایشون ویدیویشی تازه نشان دادیم داخله جاری است سر صبح است کلاس ها پیشین تایم است و همیتر کسته در مابین نه تنها مابین علاقه هزاره بلکه در مابین علاقه بلوچستان در علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ راشن و غیره تقسیم برای نیازمندان و در ایام عزا سبیل و غیره برای عزاداران مزنه در ماه مبارک رمضان کسا دسترخوان کریم وارمونه که پورا ماه کسا دسترخوان کریم میچله و همیتر کسا کلاس های قرآن کسا برای اولاتا است که اولاتا میتونه در کلاس های قرآن داخله بگیره درس قرآن یاد بگیره درس دینی یاد بگیره و همیتر کسا فوری تیوی امداد کسا فراهمون علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ و غیر از این کسا کمپیوتر کلاسیس هم کسا علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ داره و اولاتا میتونه در این پروگرام هم کسا شرکت کنه و هنرمند جور شونه دیگه انشالله شما اجازت میطلبم قد یک نو ویدیو از تمام شما اجازت میخوایم وقت خوش خداحافظ ناصری تمام شد.